فرق بین بلا و مصیبت و ابتلا و آزمایش. خداوند آدم خوبم ابتلا میکنه، ولی برابر آدم خوب و آدم صالح و مصلح نازل نمیکنه. ان الله یدافع عن الذین آمنوا. پس اسمش ابتلاست نه بلا. بلا مال انسانهای بی تقواست، انسانهای ظالمه. ابتلا و آزمایش برای رفع درجات بندگان صالحشه. میگه شما را ابتلا میکنی، محاله که ابتلا نشیم. ولنبلونکم، کل شما را امتحان میکنی. تو 50 سال 60 سال 20 سال 15 سال، بالاخره از ابتدای عمرت تا آخر عمرت یه روزی ابتلات میکنه خداوند، یه روزی آزمایشت میکنه، یا با ماله، یا با شهرته، یا با پست و مقامه، یا با ترسه، یا با بیماری است. با یه چیزی امتحانت میکنه. اینطوری نیست که همینطوری ادعا بکنی. بالاخره من و تو قابل آزمایشیم. هر کسی تو این امتحان برنده شد، نتیجهش چی میشه؟ چیزهایی روش مترتب میشه. ما قرآن رو سرسری میخونیم. پس میگه شما رو ابتلا میکنم، مورد امتحان و اختبار قرار میدم. شاید یه نفر بگه خدا چه نیازی داره که ما رو آزمایش بکنه؟ خیلی طبیعیه. همه ما برای اینکه دوست خوب و دوست پرمدعا رو تشخیص بدیم، خیلی وقتا دوستانمون آزمایش میکنیم. حتی همسرتون آزمایش میکنید، اولادتون آزمایش میکنید. این چیز طبیعیه. پس این حق رو به خدا بدید که بنده صالح و مطیع و معتقد و متوکل بر خودش رو آزمایش بکنه. آزمایش یعنی فرصت دادن به بنده و حسن انتخاب. با ترس رو چطوری جواب بدیم؟ حسبنا الله، درسته؟ والجوع، گرسنگی، و نقص من الاموال، نقص در مال، والانفس، انفس، فرزندت میمیره، همسرت میمیره، شوهرت میمیره، خواهرم، عزیزت، دوستت، رفیقت، استادت، همسایت. و ثمرات، میوه ها. و بشر الصابرین. خوب توجه کنید این آیه رو با چی خاتمه کرد؟ با چی شروع کرد؟ گفت آزمایش کننده من خودمم. اگر الله پس گله نداریم. اگر الله پس چرا گله؟ الله میخواد آزمایش بکنه. الله که عقده‌ای با کسی ندارد. آخرش هم میگه و بشر الصابرین. اگه صابر باشه که اینها به تو لطمه‌ای نمیرساند. این چیزهایی که گفتم باش تو رو آزمایش میکنم، اگر که تو صابر باشی و صبور باشی، لطمه‌ای به تو وارد نمیکند. در همین آیه اول میگه امتحان من میکنم. این چیزهایی که تو احساس میکنید مشکل سازه، با صبر مشکل تو حل کن. و بشر صابرین. خیلی عجیبه تعبیر بشر. ای پیامبر بشارت بده به کسانی که در مقابل بشارت که چیز خوشحال کننده بشارت میدن، درسته؟ بشارت که به خاطر چیز خوبه. قبلش میگه که اگر تحمل بکنیم ترس و جوع و یعنی گرسنگی و نقص در اموال و انفس و ثمرات، میگه بشر صابرین، به خاطر خدا صبر کنیم بشارت برای تو. پس چرا ناراحتیم؟ پس چرا وقتی کسی رو از دست میدیم ناراحتیم، غذا نمیخوریم، ماتم زده میشیم؟ چرا وقتی نقصی در مالمون ایجاد میشه، چرا وقتی مشکلی در زندگیمون رخ میده، مشکلی که میشه با صبر تبدیل به بشارتش کرد، تبدیل به یک سرمایه کرد، چرا ناراحتیم؟ اصلا ناراحتی برای چی؟ هنوز آیه تمام نشده خدا میگه بشر الصابرین، بشارت بده. با صبر از همین نقص بهره برداری کن، با صبر از همین ابتلا و آزمایش سرمایه‌دار کن خودتو. پس ناراحتی نداره.
کمی تفکر در آیات لازمه. این کلماتی که کنار همه، ما ملک خدا هستیم، ما برای خدا هستیم و بازگشت ما به سوی خداست. کار خدا، شکر خدا، تعادل انسان رو حفظ میکنه. همین انا لله و انا الیه راجعون عاملی است که تعادل انسان رو حفظ میکنه. انسان وقتی نامتعادل شد به زمین میخوره. اگر کسی بتونه مصیبتی، بتونه آزمایشی، سختی بتونه تو رو منفعل بکنه، بدبخت شدید. منفعل شدن یعنی جابجا شدن و ثابت قدم بودن یعنی پایدار بودن. ایمان فقط حرف اولو میزنه، انا لله و انا الیه راجعون. این همیشه مد نظر باشه. قبل از این که بگید آخ چی شد، تا خبر برسید اول اینو بگید، واگذار کن به خداوند. نتیجه چی میشه؟ آیه 157 ببخشید، اولئک علیهم صلوات من ربهم. اونها کسانی هستند که دعای پروردگار شامل حالشون میشه، تعریف و تمجید پروردگار، مدح و ثنای پروردگار. اولئک علیهم صلوات من ربهم، درود پروردگار بر اونهاست. مدح و ثنا، همینطوری که من و تو مدح و ثنای خدا میگیم، خداوندم مدح و ثنای بندگان صالحش میگه. خداوندم تعریف میکنه و تمجید میکنه از بندگان صالح و مطیعش و مؤمنش و شاکرش و صبورش و معتقدش و متوکل بر خدا. در روایات صحیح وارد شده که وقتی خداوند بنده مؤمنی را دوست می‌دارد، به اولین کسی که اعلام میکنه جبرائیل هست. مطاع ثم امین، فرمانده کل فرشتگان خدا جبرائیله. مطاع ثم امین، جبرائیل در آسمان اطاعت شده است بعد از خداوند. کل فرشتگان ازش فرمانبرداری دارن، مدیریت میکنه اهل آسمانو به امر خداوند. خداوند جبرائیل رو میطلبه، میگه من فلان بنده رو دوست دارم. جبرائیل تو بدان که من فلان بنده رو دوست دارم. کاری کرده که رضایت منو جلب کرده، کاری کرده که من رب وادار کنه که حمد و ثنای و درود بر بنده هم بفرستم. اسم میبره، اسم فلان بنده من رضایت منو جلب کرده، درود من بر فلان بنده و اسمش پیش تو باشه جبرائیل، تو هم دوستش بدار. جبرائیل میگه سمعا و طاعه. بعد جبرائیل میاد مطرح میکنه همون اسمو به کل اهل آسمان.